سلام به روی ماهتون دختره قشنگم. سحر خورشیان هستم و اینجا بافتن قشنگ است. من اومدم با یه بافت خیلی کوکولی جاکلیدی 2 میل بافتم براتون. اونم چی؟ طرح پاپوش. تا انتها همراه هم باشید ببینید چیا بهتون یاد میدم. و همینجا خواستم بهتون بگم که من اینو از یه عزیزی خریدم. آره بیرون بودم، اینو تو جاکلیدیاشون دیدم، خوشم هر جا که بافتنی باشه من جذبش میشم و این بار اینو دیدم خریدمش. شما هم از این کارا کنید، هم دلشون شاد میشه هم ما یه چیزی یاد میگیریم. بزن بریم ببافیم. خب ببینید من اینو با نخ بهاران بافتم، با این نخ و میدمم شماره 2.5. یعنی باید نخی انتخاب داشته باشید که برای 2.5 میل 2 یا 2.5 باشه، نخ ضخیم‌تر نشه. هر دوتای اینا با همین نخ بهاران بافته شده. بریم برای 16 تا حدوداً 30 سانت نخمون رو نگه میداریم. به این صورت اولی رو میگیریم روی میل و حالا از اینجا میایم بالایی رو میگیریم بیرون میگیریم. فقط این که خیلی سفت نگیرید و به هم نچسبن، یه فاصله بینشون باشه. حالا بعدا بهتون میگم چرا. 16 تا باید سر بگیریم. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 2 4 6 8 10 12 14 16 گره میزنیم نخ رو. این خودش میشه رج اول ما. بعد دانه اول نبافته به میل گرفته میشه، ما بقیه دانه ها همه از رو بافته میشه. یعنی وارد دانه میشیم، نخ رو میگیریم بیرون میشیم، وارد دانه میشیم از حلقه جلویی، نخ رو میندازیم زیرش بیرون میکشیم تا انتها میبافم. دانه اول نبافته 15 تا رو. برمیگردیم دانه اول نبافته زیر میبافیم، یعنی ساده بافی هستش. وارد حلقه پشتی میشیم، نخ زیر میل میفته بیرون میشیم. همینطور ما باید 6 رج ببافیم. این الان رج سومه. یه رج دیگه رو زیر رو میبافیم تا 6 رجمون کامل بشه. از هر نخ دیگه ای میتونید استفاده کنید، فقط نختون نازک باشه. 3 رج رو ببافم برگردم، برمیگردم رو میبافم زیر میبافم رو میبافم. بافتم به این شکل 1 سانته. خب حالا این رج با دقت نگاه کنید. دانه اول رو نبافته به میل میگیریم، از پشت بافت نخ رو میاریم میندازیم روی میل، میشه ژوته. دانه اضافه 2 تا دانه بعدی با هم از زیر بافته میشه، واردش میشیم، نخ رو بیرون میکشیم. دوباره نخ رو میندازیم روی میل، وارد 2 تا دانه میشیم میبافیمش، نخ رو میندازیم روی میل، 2 تا دانه با هم از زیر یکی میشه. اینو ادامه میدیم تا انتها 1 دانه باقی میمونه. اون 1 دانه به تنهایی زیر بافته میشه. شده 2 تا یکی میشه و ببینید دانه آخر باقی میمونه که زیر میبافیم. تعداد دانه هامون همون 16 تا با. برمیگردیم دانه اول نبافته. خب دانه های رو که مشخصه رو بافته میشه. وقتی میرسیم به ژوته ها
یخهایی که گرفتیم، دانه هایی که گرفتیم، از این حلقه‌ای که سمت راست میایم دانه رو میبافیم که اینجا یه حفره بیفته. و همین صورت میبافیم، رو میبافیم، ژوتر رو میبافیم تا انتها میبافیم و این حفره ها میفته. چند تا؟ 7 تا حفره میفته و به این بافت میگیم دندونموشی. شاید شما یه اسم دیگه ای میگید، اگه به اسم دیگه ای میشناسید در آخرم که یه دونه رو هستش. حتما تو کامنت ها به هم بگید. میبینید؟ بنشن. دوباره ما باید این ساده بافی رو ببافیم. فقط الان ما اینجا 2 رج بافتیم، 4 رج دیگه میبافیم. زیر، رو، زیر و در آخر رو. ببافم این 4 رج رو، برمیگردم. بافتم این چند رج رو، برگشتم. حالا ببینید وقتی که تا میزنیم این دوتا هم اندازه هم میشه. کاری که الان باید انجام بدیم، این دوتا لبه باید بچسبه به هم دیگه. لبه بافتی که داریم میبافیم و سر گرفتن اون. به همین خاطر گفتم شلتر. اگر که یه میل اضافه داشتید، چون که من با 5 میل میبافم دارم، یا اینم یه میل 30 میل، میتونیم ازش کمک بگیریم. اگه نداشته باشید نه اشکال نداره بهتون میگم. اگه داشتید، ببینید این دانه های اولیه هستش که سر گرفتیم. از همین کنار نخ سمت راست روی باف شروع میکنیم این حلقه ها رو روی میل گرفتن. وقتی که گرفتیم میگیرم، حالا بهتون میگم که چیکار میکنیم. بعد میشکافم چون احتمال میدم که همه میل رو نداشته باشیم. خب این دوتا رو این شکلی میذاریم کنار هم. حالا میبینیم روی بافت که داریم میبافیم، این سمت هم دقیقا بعدش همون 16 تا بشه. نخو میبریم پشت بافت این دانه و دانه‌ای که روی این میله، این دوتا رو ببینید به این صورت وارد میشیم و میبافیم. اوکی، تا اینجا رو دارید. به همین ترتیب باید ادامه بدیم. یعنی این دوتا یکی میشه، بعد میریم سراغ دوتا دانه بعدی، همینطور مقابل هم دیگه. حالا میل رو بیرون میارم که بگم اگر که میل نداشتید چیکار میکنید. تا میزنیم. خب نخ پشت بافته. ببینید الان چون که من میل رو وارد کردم این حلقه ها برجسته شد. این دانه و دانه مقابلش اینجا از میل بیرون میکشیم، دوباره برمیگردونیم روی. حالا که برگشت به این شکل و یکیش میکنیم. دوباره دانه بعدی و از این پایین دانه بعدی گرفتیم، میگیریم روی میل میبافیمش. دانه بعدی رو نبافته به میل میگیرم، از این پایین حلقه رو میگیرم میندازم روی میل چپ میبافمش. دونه دونه این کار رو انجام میدیم. تا آخر بافتم. حالا برمیگردیم، تعداد دانه هامون همون تعداد. دانه اول نبافته، تمام دانه ها از رو بافته میشه. میبافم تا انتها. تا انتها بافتم، برمیگردیم. خب از اینجا به بعد ما یک دانه آخر جا میذاریم و وقتی برمیگردیم دوباره یک دانه آخر رو جا میذاریم. نبافته رهاش میکنیم. فقط وسط بافته میشه تا 5 تا این بر بمونه، 5 تا این بر و وسط چند تا میمونه؟ 6 تا. دانه اول نبافته تا یک مونده به آخر زیر میبافیم. به نظرتون میشه این پاپوش رو برای بزرگسال هم بافت؟ باید بگم که بله، چرا که نه. سالهای خیلی دور
وقتی من بچه بودم مامانم همین مدل رو میبافت، حتی میفروخت. آره. یک دانه باقی مونده برمیگردیم، نیازی به هیچ نیست، هیچ اتفاقی نمیفته. یعنی ببینید این دانه آخر رو بافتیم برمیگردیم. این حفره ها رو میبینید اینجا، این حفره ها باید بیفته. توی آموزش های 2 میلی که توی دوره های خصوصی من دارم، اینجا یه برگشت با چرخشی داریم ولی اونو اینجا نداریم. دانه اول رو نبافته میگیریم، مابقی رو بافته میشه تا یکی مونده به آخر. یعنی الان ما یک دانه نبافته بافتیم و 13 دانه رو، جمعا میشه 14 تا. این آخریه. نخ همینجا میمونه، برمیگردیم. مواظب باشید که دونه ها از میل بیرون نیاد. دانه اول رو نبافته میگیریم، دوباره زیر میبافیم، این بار تا یک دانه مونده به اون قبلی. اگه احساس میکنید که اشتباه میشه میتونید از مارکر که همون نشانه هستش، نشانگر هستش، کمک بگیرید. یک دانه مونده به دانه قبلی میشه این. برمیگردیم. دانه اول نبافته رو میبافیم باز تا یک دونه مونده به اون دونه قبلیه. همین کار رو تکرار میکنیم این دو رج رو. 2 تا دونه مونده، برمیگردیم تا دو طرف 5 تا دونه نبافته باشه و وسط 6 تا دانه بافته باشه. من یکم تندتر میبافم. این الان اینجا رج آخره، 5 تا باقی مونده. برمیگردیم. دانه اول نبافته 5 تا میبافیم، 2 3 4 5. این طرف هم 5 تا باقی مونده. خب حالا اینجا که 5 تا کامل شد باید بیایم برعکسش پیش بریم. هر رجی که میبافیم یک دانه از این دانه ها رو میبافیم. پس میشه نبافته 5 تایی که بافته بودیم رو میبافیم، 2 3 4 5. بعدی رو هم میبافیم، زیر میبافیم. اینجاست که اون حفره میافته. برمیگردیم. دانه اول نبافته رو میبافیم. حواستون باشه دیگه یه دونه از اون دونه ها رو باید ببافیم، دانه هایی که نبافته گذاشته بودیم. الان دانه هامون 8 تا شد. 2 تا 2 تا داشت کم میشد، حالا 2 تا 2 تا زیاد میشه. دوباره از این ور مشخصه 4 رومی رو میبافیم.
به همین ترتیب باید ادامه بدیم. باز من تون میبافم. میرسیم به دانه آخر، میبافیمش، برمیگردیم وجه آخر دیگه. تمام دانه ها رو بافته میشه. و دانه آخر رو ولی که برمیگردیم ببینید این پاشنه شکل گرفته. خب یک رج زیر رو میبافیم و دوباره باید همین کار رو تکرار کنیم. ببافم، یک رج رو زیر میبافیم، رو میبافیم. بافتم، برگشتم. برای پنجه یه نکته ای هستش. ببینید نگاه کنید، برای پنجه یه نکته وجود. برای پاشنه 5 مرتبه رفتیم و برگشتیم، 5 تا دانه جامون. برای پنجه 4 مرتبه این کار رو انجام میدیم. پس دقیقاً همون کار رو باید تکرار کنیم. میبافیم دانه ها رو، دانه آخر رو جا میذاریم. رج های بعدی یکی مونده به این دانه ای که الان جا گذاشتیم. دو طرف باید 4 تا جا بمونه و وسط 8 تا دانه باقی میمونه. یعنی آخرش میرسیم به یک دانه نبافته 7 تا رو. الان یه دونه موند، برمیگردیم. رو میبافیم، باز دونه آخر رو جا میذاریم. دقیقا مثل قبلی. اگر که حرفه‌ای هستید همراه من میتونید ببافید. اگر نیاز به فیلم بیشتر دارید برگردید تکه اول رو دوباره ببینید که چطور دانه ها رو جا گذاشتم. الان میبافم تا این دونه دیگه بافته نمیشه، همینطور تا 4 تا این ور 4 تا اون ور جا بمونه. الان رسیدم، بافتم این رج ها رو. خب حالا دوباره باید همون رو برگردیم. دانه اول نبافته زیر میبافم تا برسم به آخرین دونه‌ای که جا مونده. این دانه هستش، میبافیم، برمیگردیم. دانه اول نبافته رو بافته میشه.
اولین دانه رو میگیریم. خب همینطور باید ادامه بدیم، دونه دونه، یکی از این بر میگیریم یکی از اون بر، تا این طرف هم مثل این طرف جمع میشه. به این صورت در یک رج زیر رو میبافیم. رفت و برگشت. همه دانه ها زیر و بعد همه دانه ها از رو بافته میشه. نخوا قطع نکنید، کور هم نکنید دانه ها رو تا من برگردم. بعد از اینکه بافتیم تمام شد، یه 30 سانت نخ رو بلندتر میذاریم. اینو میگیریم روی سوزن. حالا دانه ها رو به همین شکل میگیریم روی سوزن. مواظب باشید هر دوتا حلقه نخ روی سوزن بیاد. اینجا یه حلقه هست. سوزن رو میکشیم بیرون، از این حلقه رد میکنیم و حالا کامل میکشیم. یک گره دیگه میزنیم. اضافه نخ رو میبریم پشت بافت، گره میزنیم. این سر نخ رو هم همینطور. فقط یه نکته بگم، اگه که میخواید ببینید اینجا یه مروارید چسبونده شد، اگه که میخواید مروارید رو بچسبونید که میچسبونید، اگه که از این مرواریدا بود خواستید بدوزید، نخ رو قطع نکنید، با همون بدوزید. این نخ رو هم تمیزکاریش رو انجام میدیم روی نخ سفید با قلاب شماره متناسب باشه. یه ذره نخ رو آزاد نگه میداریم و بعد شروع کنیم زنجیره زدن. حدودا 15 سانت زنجیره میزنیم. من الان 40 تا زنجیره زدم. میگم تعدادش مهم نیست، مهم اینه که 15 سانت شده باشه که بیفته داخل این. دو تا رشته نخ داریم یه سمتی. مروارید رو رد میکنیم. گره میزنیم. گره طوری باشه که بیفته این سمت، میاریمش این سمت گره و دوباره اضافه نخ رو هم میتونیم ببریم داخل بافت. همین که من برای ماندالا از این چسبه گرفتم دیگه، برای همه چی دارم ازش استفاده میکنم. نخ رو قطع میکنم. چسب میزنم. دیگه باز نمیشه. این سرش رو مروارید نمیزنیم. الان اول از این قسمت رد میشه، بند رو میگیریم بیرون میکشیم. حالا همون کار رو انجام و تمام. جا که دیدیم آویزون کردیم. یادتون باشه شما هم تو رنگ‌های مختلف و تعداد بالا ببافید. برای فروش نکته منحصر به فردیه، خیلی گوگلی‌ان. اگر هم دوست داشتید میتونید سایز بزرگش رو ببافید. فقط این قسمتی که ما یک رج بافتیم شما باید ببافید به اندازه‌ای که به کف پا برسه. حالا نکتهش چیه؟ نکتهش اینه که ببینید وقتی که این قسمت پاشنه رو میبافیم سانت بزنید. از اندازه کف پا، مثلا اگه 18 سانته اینجا شده 5 سانت، کم کن. 18 منهای 5. خب میمونه اینجا دیگه، درسته؟ اما ما میدونیم این قسمت هم دوباره باید کاهشی بده. پس حدودا 5 سانت هم کم میکنیم. پس 2 تا 5 سانت از قد کف پا کم میشه. اندازه کف پا کم میشه. 2 برابر میکنیم 5 سانت میشه 10 سانت. 2 تا 5 تا از 18 کم میکنیم
حالا این وسط ما باید 8 سانت ببافیم تا برسیم به این طرف که دوباره دانه ها رو جا بذاریم و پنجه شکل بگیره. و یه چیزی، همیشه اندازه رو کوچکتر بگیرید که پاپوش تو پا لق نخوره. برای این قسمت هم میتونید بیشتر ببافید، اون یک رجی که بافتیم بیشتر ببافید، ساقدار میشه پاپوشتون. خیلی خوشگله، حتما بزرگش رو هم ببافید، 2 تا ببافید.